لئوناردو داوینچی را بزرگترین نقاش همه آثار شناختند. با این همه جهان هنر هنوز برای شناخت این نابغه هنر و برخی از آثارش از جمله لبخند ژوکوند تلاش می‌کنند. این نقاش پرآوازه هیچگاه نتوانست یکی از آثارش را با نام نیایش مغان به پایان برساند، اما با تلاش 5 ساله هنرمندان این تابلو مرمت شده و اخیراً از آن رونمایی و در معرض تماشای عموم گذاشته شده. کوین ایناکس از صدای آمریکا گزارشی داره در این زمینه. تماشاگران گالری اوفیتسی در فلورانس ایتالیا این روزها از تابلوی نیایش مغان اثر لئوناردو داوینچی، هنرمند پرآوازه ایتالیایی، دیدن می کنند که پس از مرمت به معرض تماشا گذاشته شده. این تابلو که داوینچی در سال 1481 کشیده، صحنه نیایش سه مغ را نشان می دهد که به هنگام تولد عیسی مسیح بر بالین او بودند. آیک شمیت، مسئول گالری اوفیتسی، میگوید این نسخه مرمت شده مهمترین تابلو لئوناردو است. یکی از سه اثری است که همراه با تابلو مونالیزا یا لبخند ژوکوند و تابلو شام آخر مهمترین مجموعه نقاشی داوینچی را میسازند. این تابلو همیشه یک اثر اثرآمیز به شمار میرفت، زیرا ناتمام مانده بود و لایه‌ای از گرد و غبار آن را پوشانده بود. بازسازی این تابلو جزئیات آن را روشن‌تر نشان می‌دهد. چهره ها، حیوانات و صحنه هایی که صدها سال زیر غبار بود و مشاهده آن را دشوار می ساخت. پس از بازسازی نه تنها چهره های تازه‌ای در تابلو پیدا شد که قبلا نامرئی بودند، بلکه شکل هایی با عمق بیشتری به تصویر کشیده شدند و تابلو دیگر نقش برجسته با سطوح کوچک نیست و ما تصاویر را هم روی زمینه و هم روی پس زمینه تابلو می‌بینیم. این تابلو تا ماه سپتامبر در گالری اوفیتسی در فلورانس در معرض نمایش قرار دارد.